شکست‌های بزرگ تو تاریخ سوتیایی که حتی خنده‌دار میشه. فیس آیدی تو همش رونمایی کار نکنه، تبلت مایکروسافت هنگ بکنه یا مدیر بلکبری آیفون داشته باشه. سلام فیلاتلی عزیز. موفقیت و نکته‌های مثبت شرکت‌ها بیشتر تو ذهن ما میمونه، اما بعضی از این شرکت‌ها که خیلی بزرگن مثل آمازون، مایکروسافت، اپل، گوگل و خیلی شرکت‌های دیگه بعضی وقتا سوتیایی دادن که انقدر عجیب بوده شاید فکر کنیم عمدی بوده یا شاید بخندیم بهشون. اولیشو احتمالاً هممون یادمونه که سامسونگ چه گندی زد با معرفی گلکسی نوت 7، گوشی که منفجر میشد و مشکل تو باتریش بود. چرا عجیبه؟ چون سامسونگ چندین سال بوده داشته گوشی تولید میکرده و برند شناخته شده‌ای بوده. حداقل کاری که میتونسته بکنه اینه که یک کنترل کیفیت خیلی معمولی داشته باشه و این تستا رو قبلش انجام داده باشه. اینکه یه گوشی معرفی بشه، بیاد رونمایی بشه، تبلیغات انجام بشه واسش، ولی در نهایت یه هفته بعد منفجر بشه، یعنی سامسونگ چیکار کرده تو اون سال؟ آخر انقدر کار بالا گرفت که نتونستن جمعش کنن. ترجیح دادن گوشی‌ها رو از تو بازار جمع کنن. مدیر عامل اومد رسما معذرت خواهی کرد و کلا سامسونگ اون نسل رو بیخیال شد. منتظر شدیم تا نسل بعدیش. حالا به نظرتون چجوری امکان داره توی یه شرکت مثل سامسونگ این سوتی اتفاق بیفته؟ قول‌ترین شرکتی که خودم قبولش دارم گوگله. به نظرم بزرگتر از گوگل نیست. با موتور جستجو، با کروم، با یوتیوب و با خیلی چیزای دیگه همیشه آرزوشو داشت یه دونه اپلیکیشن یا یه پلتفرم سوشال مدیا یا شبکه اجتماعی داشته باشه و هیچ وقت نتونست یه دونه وایرالشو داشته باشه. موقعی که فیسبوک بود سعی میکرد با ساختن پلتفرم گوگل پلاس باهاش رقابت کنه ولی نتونست. قبلتر از اونم گوگل 360 شکست خورده بود و یه جورایی انگار یه طلسمی شده گوگل برای ساختن یه شبکه اجتماعی که همه مردم ازش استفاده کنن. عجیبه، واقعا از گوگل عجیبه. نمیدونم چرا این اتفاق نیفتاد، ولی به نظر من این یکی بدشانسیه. مدیر عامل مایه‌دار آمازون آقای جف بزوس که هر چیزی رو تو دنیا میتونه بفروشه و کلی داره روی فروش کالاها سود میگیره، گوشی تلفن همراه، یعنی یه جورایی پر مخاطب ترین گجتی که توی یه دهه اخیر وجود داشته رو نتونست برای خودش داشته باشه و با برند خودش بفروشه. اسم گوشیش هم گذاشت آمازون فایرفون، یه گوشی که قیمت خیلی بالایی داشت و اون موقع نتونست با برندهای دیگه رقابت کنه و در نهایت شکست خورد. البته آمازون چند تا شکست دیگه هم توی ساخت بعضی از محصولات، حتی اسپیکر هم داشته که قبلا توی شکست‌های 2022 بهتون گفته بودم. اگه مدیر بنز باشم حتما ماشینی که باهاش رانندگی میکنم بنزه و اگه مدیر هاکوپیان باشم حتما کت شلواری که میپوشم هاکوپیانه. اما مدیر بلکبری به این حرفا کاری نداشت. مدیر بلکبری بود ولی ترجیح میداد از آیفون استفاده بکنه و وقتی دوبار این سوتی شد توی رسانه‌های اجتماعی یه خبر خیلی مهم، دیگه نتونست جمعش بکنه. اولین بار رو برگشت گفتش که نه، هکرها هکم کردن و توییت من نزدم و این استفاده از آیفون رو اشتباه نوشتن و اینجور داستانا. ولی دومین بار دیگه فکر میکنم یه جورایی تابلو شد که خودش میدونسته بلکبری خیلی چیز خاصی نیست و ترجیح میداده از آیفون استفاده کنه. دو حالت داره، یا باید بری تو آیفون کار کنی یا مجبوری بلکبری رو انقدر قوی کنی که خودت هم دوستش داشته باشی استفاده کنی تا بتونی بفروشی. تو دنیای کنسول‌های بازی دو تا قول بیشتر نیست، یکیش سونی، یکیش هم مایکروسافت. حالا وقتی اسمت سونیه و تنها رقیبت هم مایکروسافت، هر کدوم هم تقریبا 50% سهم بازار رو داری و داری فروش خیلی خوبی رو با کنسول‌های خونگی تجربه میکنی، یهو نیت اینو میکنی که بیام یه دستگاه جدید بزنم تو اونم بهتره کنم، اما خیلی خوب بررسی نمیکنی و میای یه دونه PS ویتا میزنی، یه دستگاهی که کوچیکه و برای بازی کردن با تلویزیون نیست و قراره تو دستت بگیری. شبیه اون آتاری قدیمی‌ها بود که ما بچه بودیم داشتیم، شبیه اون قراره کار بکنه و یه شکستی میخوری که اصلا فکرش هم نمی‌کردی. انقدر تو کنسول‌های خونگی خوب فروخته بودی فکر می‌کردی 10 میلیون نسخه از اینم قراره بفروشی، ولی توی چند وقت که گذشت فقط تونستی 5 میلیون نسخه بفروشی و در نهایت هم مجبور شدی جمع کنی و ادامه‌ش هم ندی، دیگه هم سراغش نری. به نظر من سونی خیلی واضح بود که بازی کردن با کنسول بازی تو خونه و با تلویزیون حال میده و بازی کردن با یک کنسول کوچیک دستی خیلی جذابیت نداره و کاش این کارو نمی‌کرد. اما اپل دوست داشتنی هم از این سوتیا داشته، نه تنها تو معرفی یک کالا بلکه تو معرفی یک تکنولوژی تشخیص چهره.
اولین بار که اومد این تکنولوژی رو معرفی کرد و خیلی هم روش مانور داد که خیلی راحت تره و دیگه نیاز نیست پترن بزنی، رمز بزنی و گوشی تو راحت تر میتونی استفاده کنی، توی آیفون X بود. اولین بار که آقای کریگ اومد فیس آیدی رو جلوی حضار تو همایش معرفی آیفون X معرفی بکنه، گوشی نشناختش. چند بار تست کرد و بازم گوشی نشناخت. حالا جالبه که فیس آیدی مشکلی نداشته، فقط آقای کریگ یادش رفته بود که اصلا چهرهش رو تعریف بکنه. این فراموشی کوچیک یه رسوایی بزرگ و مسخره شد برای اپل تو همایشی که اولین بار داری تکنولوژی فیس آیدی رو معرفی میکنی و نتونستی خوب نشونش بدی. فکر کنم تو ذهن هممون از دوران بچگی که گوشی نبود، سیستم عامل مساوی ویندوز بود و ویندوز هم مساوی مایکروسافت. واسه همین یه ارج و قرب خاصی واسه مایکروسافت قائل بودیم. اما مایکروسافت به این بزرگی هم تو ساختن بعضی چیزا گند زده. مثلا تو همایشی که یه تبلت اومده معرفی کنه، مدیرش وقتی داشته با این تبلت کار میکرده، تبلت به کل هنگ کرده. دوربینا روی تبلت بودن و صفحه تبلت رو نشون میدادن، اما تبلت هیچ کاری نمیکرده و هرچی دست مدیر روی این صفحه لمسی حرکت میکرده، همه چی ثابت بوده. آخر رفته تبلت رو عوض کرده و یه تبلت دیگه آورده. شرکتی با این عظمت توی همایش معرفی یه گند یا یه سوتی تاریخی میزنه و من اگه جای اون مدیره بودم شاید استعفا میدادم و از اون شرکت کلا میرفتم. به نظرم غرور آدم خدشه‌دار میشه. حتما تو همه صنعت‌های دنیا از این سوتی‌ها یا از این اتفاقات بد بوده، ولی اینجور چیزا خیلی تو ذهن ماها نمیمونه و بعد از یه مدتی ممکنه یادمون بره. با اینکه الان که من گفتم شاید خیلیاتون بعضیشو یادتون افتاده باشه و چقدر بهش خندیده باشه. این چند تا شکست بزرگی بود که از کمپانی‌های معروف به ذهنمون رسید تا بهتون بگیم. به نظر شما خنده‌دارترین یا عجیب‌ترین شکستی که تا الان دیدید چیه؟ حتما واسه ما کامنت بذارید و اگه این ویدیو رو دوست داشتید با دوستاتون شیر کنید، لایکش بکنید و بهمون بگید. حتما قسمت دومم براتون میسازیم.